سلام، امروز اومدیم یه موزه کاملا متفاوت از سایر موزه ها نشونتون بدیم. بریم با هم ببینیم. بچه ها اینجا اسمش عصارخانه شاهی در میدان امام اصفهان یا میدان نقش جهان اصفهانه که سمت بازار قیصریه است و یکی از مکانهای تاریخی و دیدنی اصفهانه که یه موزه کاملا متفاوته. عصارخانه به منظور تولید روغن‌های مصرفی دربار صفوی به دستور شاه عباس اول ساخته شده. حالا در آمده اون وقف ساخت مسجد جامع شده و قسمت‌های مختلفی داره که با هم میریم میبینیم. عصارخانه شاهی قدمت اینجا 420 ساله. دوره‌ایه که هنوز میدون کامل ساخته نشده، اینجا ساخته شده. مساحت اینجا خیلی بیش از این بود. اینجا برانداز داشته، خیلی چیزای دیگه هم بود. از چیزی که فقط برای ما باقی مونده همین قسمت تیرخانه‌شه که اصلی ترین جای روغنگیری عصارخانه است. اینجا چه شکلی روغن می‌رفتن؟ روغنی هم که اینجا در اومده هم روغن چراغی بوده، هم خوراکی، هم در. ولی خیلی ها میگن بیشتر چراغی از اینجا میرفته. این روغنی که برای چراغ‌های شهر و همینطور دربار آمور مرفع بوده. مردم هم میمدن اینجا روغن تهیه میکردن. به چه شکلی؟ که دانه ها رو می‌ریختن روی این سنگ آسیا. حالا اون زمان نمی‌شده این سنگ آسیاب رو خودشون تکون بده، از شتر نیروی حیوانی کمک می‌گرفتن یا حتی در بعضی جاها هم استفاده. چشم شتر رو می‌بستن چون سرگیجه نگیره و این مسیر رو بتونه بره، چون اگر شتر می‌دیده که این چی کار داره می‌کنه این کار لجبازی می‌کرده و نمی‌رفته. این رو دور تا دور اینجا سنگ آسیاب رو تکون می‌داده، دانه‌ها چی می‌شده؟ مثل کار هاون خودمون رو می‌کنه، پودر می‌شده. اون که آسیاب می‌شده بهش آب اضافه می‌کردن، یک خمیری به دست می‌اومده که به این خمیر تو اصطلاح عصارخونه میگن کله. این کله‌ها، این خمیرها رو روی اون صفحه‌های حصیری که باز اون هم تو اصطلاح عصارخونه بهش میگن قالوب یا کپی پهن می‌کردن. ببخشید من هی می‌گردم پشتم بهتون میشه. پهن می‌کردن و روش رو کاه می‌ریختن. چرا؟ به هم نچسبه. از این چیزی که میگم 32 الی 37 درست. اونجا که اون آقای ایستاده بعد برید نگاه بکنید یه حالت استوانه‌ای شکل داره و پایینش یه حفره‌ای هست و به یک خمره‌ای وصل میشه. این خمیرهای کپی‌ها رو میومدن رو هم روی هم میچیدن. حالا چیکار میکردن؟ ما دو تا تیر داریم، یه تیر بزرگ داریم، یه تیر کوچیک. تیر کوچیک رو چیکار میکرده؟ حالت هواگیری پیدا میکرده، فشار می آوردن روی این کپی. اگه یه کپی دیگه ای بشه اضافه 32 تا بشه 33 تا یا 37 تا 38 این کار رو بکنه، این کار رو انجام میده. این کار که تمام می شده از روی سطحش تا تیری که داخل دیواره، این تیر بزرگه، می اومدن چیکار میکردن؟ سنگوچ. حالا ببینید این دیواری که هست، به این دیوار میگن دیوار اسپر. یکی از شاخص‌ترین دیوارهای اینجاه. این دیوار از سنگ و چوب ساخته شده و ضخامتش 5 متره. حالت ارتجاعی داره. این تیر که داخل تکون میخوره توش. خب گفتم سنگ و چوب پیچیدن، بعد میمدن چیکار میکردن؟ این سنگ کارمانه رو که نزدیک از 100 کیلو هست، این رو میبردن بالا. حالا دهه 40 موتوری بوده، این موتور رو روشن میکردن. وقتی موتوری نبوده به اون شکل بوده، حالت قلتکی داشته. هی باید چوبشون رو میذاشتن توی این سوراخ‌هایی که میبینی، بعد یکی میرفته بالا سر اون چوبه رو میداده به اون کسی که این پایینه یه قلط می‌خورده. اینقدر این کار رو تکرار میکردن، این میذاشتن تو سوراخ بعدی اینها که این سنگه بره بالا. ببینید چه اتفاقی میافتاده. این دیگه کار فیزیک و این هاست. گردو شکنای ما هست، فندق و گردو رو میذاریم، فشار میاریم، تکون میخوره، میشکنه. ما همین کار رو داریم میکنیم. نیرویی که این طرف وارد میشه سر تیری که داخل دیواره
فشار می آورده به اون سنگ و چوب و کپیا که در عرض 12 ساعت تا 24 ساعت روغنش آروم گرفته میشه و میرفته توی اون توفاله هایی هم که داشته می اومده دوباره میشده آسیابش کرد و بعدش دوباره میدادن برای کود و کشاورزی بیرون از عصار. قسمت اون طرف انبار روغن بوده به اضافه اینکه سنگ آسیابش دانه های غیر روغنی مثل زردچوبه فلفل ادویه ها رو آسیاب میکردن و در اختیار مردم قرار میدادن و بالا هم استراحتگاه بازرگانان. اینجا یک گرمخانه ای داشته که حالا خراب شده و ما حالا نمادین اون بالا درست کردیم که کار گرمخانه چی بوده؟ دانه هایی مثل کنجد، خشخاش اینها باید تفت می‌خورده و بعد میومدن میرفتن روی این سنگ آسیاب. این کار رو بالا انجام دادن. حالا میتونید حالت نمادینش گرمخانه‌اش رو ببینید. باز نگاه بکنید ببینید کجا سوال دارید بپرسید. خیلی ممنونم زحمت. یه چیزی برای شما بگم که می‌خوایم البته برای همه حالا شاید براشون سوال بشه. اینجا یکم تیره است. تو دوره قاجار آخر قاجار اوایل پهلوی اینجا یه آتش سوزی رخ میده و این اصلا 2 تا لاین بوده، ببخشید انگلیسی نباید بگم، 2 تا قسمت بوده. اون قسمتش میسوزه از بین میره و به خاطر همینه که اون حالت سیاه و چوب آشنیم است. درختی هم که اینجا هست چوبش از چوب کناره در چوبی که به این وسیله زبان گنجشکه. اینم به خاطر فیلمی که شما می‌خواید بگیرید ریزه کاریشو گفتم. باز حالا نگاه بکنید سوالی داشتید ببخشید. بچه‌ها همونجوری که بهتون گفتم می اومدن دانه ها رو میریختن اونجایی که شتر هست. بعد یه چیز خیلی جالب این که چشمای شتر رو میبستن که هم سرگیجه نگیره، همین که سر لجبازی نخواد که وایسه یا این کار رو انجام نده. این هم 2 تا چوبیه که گفتن میاد. این آقایی که اینجا وایساده دقیقاً از اونجایی که سنگ کاله بلند میشه این چوب می اومده اینجا و دانه های روغنش گرفته می شده و ریخته می شده این داخل. اون قسمت جدیدترش رو که خب چرخنده و اینا اومده، این هم قسمت قدیمی ترش. حل کلنگه این سیستم ببینید اینطوری میچرخه. چیزی عجیب‌تر، شگفت‌آور و در این حال باور نکرده. گردش آرام و مداوم شتری به گرد صفحه‌ای که خرسنگی عظیم بر آن از دانه‌های ریز بزرگ و کنجد روغن می‌کشد. صنعتی کهن با شیوه‌ای صاف خورده‌تر که بی‌گمان به همان اندازه که امروز غریب می‌نماید، روزگاری شگفت‌انگیزی می‌کرده است. اول سری کپیا تقریبا به قطر 60 سال اسم الله کپیا که در کنار اینجا محل نگهداری دانه‌های روغنی بوده و روغن‌هایی که گرفتن. چقدر قدیمیه، چقدر قدیمیه. انباراشون
خنک راستی یه چیزی بهتون بگم، سقف‌ها چرا اینجا همه گنبدی شکله؟ به خاطر اینکه مثلا محل نگهداری و محل کارکردنشون خنک میشه. سقف‌های گنبدی کاگلی باعث خنک شدن میشه. اینجا هم خمره های روغنه که برای اینکه خنک بشه داخل دیوار میذاشتن. بعد نوبت قرار دادن یه استوانه چوبی به نام شگرده میرسه که فاصله بین کوپیا و تیر چیکارا پر میکرد تا فشار و کشش سنگینه کوپیا رو بیشتر رو هم دیگه جاگیر کنه تا تیر کم کم و طی چند ساعت به سمت پایین بیاد. یکی از مهمترین قسمت های تیرخونه دیواری محکم و بزرگیه که در جلوی تیرها قرار داشته. سر تیرهای روغنگیری درون اون نصب شده تا تمام فشار ناشی از اهرم را تحمل کنه. ازدیوار اسفری اسرارخونه که به خاطر باز بودن قسمت تیرخونه از بالا راحت‌تر از بقیه اسرارخونه قابل بررسیه، میتونیم به اصول فنی و پیچیده‌ای که در ساخت این نوع دیوارا به کار گرفته میشده پی ببریم. حالا به خاطر فشار زیاد رو به بالایی که این دیوارا باید تحمل میکردن، میبایست با ضخامت خیلی زیاد که حدود 3 متر بوده با سنگ‌های بزرگ و چوب‌های قطور کلاف‌بندی میشده تا بدون تزلزل تمام فشار رو به بالای تیرهای روغنگیری را تحمل کنه تا بشه از نیروی زیر تیر برای فشار آوردن به کوپیا استفاده کرد. بر اساس یه نقشه قدیمی و برش ارضی اون که مربوط به همین اسرارخونه است، به دقت و ظرافت کار اثری پی بریم که اصل اساسی کار تحت فشار قرار دادن دونه ها زیر این اهرم‌های بزرگ و کوچیکه. یعنی در واقع استفاده از قانون دوم اهرم که امروزی‌ها تو فیزیک به اون قانون فندق شکن میگن. حالا این فندق شکن یعنی این که استفاده از فشار زیر اهرم، نه قدرت بالا برندگی اهرم. خب حالا ادامه ماجرای این حرفه فراموش شده. استاد رسا به اتفاق شاگردشون تیری کوچیکا برمی داشتند و بعد با افزایش کنده های چوبی یا همون شاگرده فاصله بین کوپیا را با تیری بزرگ پر می‌کردند. شاگرده درست در جای مشخصی تیری بزرگ که با یک غلاف فلزی رو بدنه چوبی پوشش داده بوده به نام فرنگ جا می‌گرفته تا فشار زیاد باعث متلاشی شدن و استهلاک چوب نشه. بعد به سراغ دوله و قرقره تیری بزرگ می‌رفتند و با رها کردن قرقره تیری بزرگ باعث می‌شدند که فشار و وزن خود اهرم که در بعضی از اسرارخونه‌ها طول اون تا 12 متر می‌رسید به اضافه سنگ بنه مخصوص تیری بزرگ که با تناب مخصوصی به زیر اون آویزون بود رو کوپیا فشار وارد بشه.